در قانونگذاری روسیه در رابطه با اندازه‌سپاری تغییر وارد شده است و بر این اساس نرخ پتنت یا اجازتنامه کار به مهاجران کاری سر از سال 2023 در اکثر شهرهای روسیه بالا می رود. برای مثال نرخ پتنت در مسکو از 5900 روبل به 6600 روبل بالا خواهد رفت. یعنی مهاجران مقیم مسکو نسبت به سال گذشته 700 روبل در ماه بیشتر برای پتنت میسپرند. محمد جان صابیروف حقوقشناس تاجیک در مسکو این موضوع را پیگیری کرده است. قبل از آغاز برنامه از محمد جان پرسیدیم که مقامات روسیه دلیل بالا بردن نرخ پتنت را چی میگویند؟ سببی یعنی بلند بردن نرخ پتنت را متاسفانه یگان کس یعنی بگیم جواب دادگی نیستند که برای چی نرخ پتنت اینقدر قیمت شد. دومی نوامبر سال 2022 депутат‌های مسکووسکی городской дума قرار قبول کردند و ماریا باگاریووا برای رسانه‌ها خبر دادند که پتنت در شهر مسکو 6600 روبل میشه. در شهر پتنت در شهر در تверская область باشد با قرار Минэкономразвития باشد номери 580 پتنت با 8080 روبل قیمت میشد. متاسفانه اکثر مهاجران خودشان جای کارشان را پیدا میکنند. از این رو خریدن پتنت هم بردوشی آنهاست. از محمد جان صابیروف پرسیدیم که مهاجران این خبر را چگونه قبول کردند؟ بسیاری‌هاشون که من میدونم اکثریت از بانک‌هایی که هستن برای مهاجران قرض میتن از همونا قرض میگیرن تا اینکه پول پتنت سپارن یا اینکه تو اینکه پتنت کنن. برای مهاجران همین 5900 که در شهر مسکو است حاضر همین قیمت است. باز این 6600 این خیلی هم قیمت میشه برای مهاجران. مهاجران میگویند کارخانه ها از معاششون انداز میگیرد و آنها همزمان پتنت دارند. از محمد جان صابیروف پرسیدم که تا کجا گرفتن انداز از مهاجرانی که پتنت دارند قانونی است؟ این یعنی غیر قانونی است و ما با همون مهاجرانی که هم از معاششون 13% میگیرن و هم پولی پتنت میسپارن از همونا بسیار درخواست کرده بودیم که خواهش میکنیم از همون رفته از همون بوغالتریاتون یعنی اندفعل دو گرفته نزد ما بیاین. ما عریضه نوشته با نالوگ با شعبه انداز همون نزد کار مراجعت میکنیم و همون مبلغ شما رو میگردونن میتین. همون 13% که از معاش شما گرفتن خواهش میکنم همین را خوب بفهمید برای که اکثریت زنگ میزنن میگن که چی طور پول پتنت رو برگردونیم. تشکر. محمد جان صابیروف بود که درباره بالا رفتن نرخ پتنت در روسیه صحبت میکرد.